سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 11 ینور تاجیکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. حکم زندان نماینده مخالفین الهامجان یعقوبوف و پدر و مادر و خواهر او. 5 سال حکم زندان یک تاجیک برای آتش زدن 10 ماشین گرانبهای کارفرمایش. از یک مهاجر تاجیک در فرودگاه اکاترینبورگ 2.5 میلیون روبل پول نقد یافتند. صدمه های مرگاور در فرخار و سنگوار و مشچه و شهر نو. تولد کودک در وقت پرواز در هواپیمای مسکو دوشنبه. و اکنون تفصیلات خبرها. دادگاه شهر خوجند ماه دکبر سال 2023 الهامجان یعقوبوف رهبر انجمن مهاجران آسیای مرکزی در اروپا و یکی از رهبران پیمان ملی ائتلاف 4 سازمان اپوزیسیون تاجیک را به مدت طولانی محکوم به زندان کرده است. برابر او پدر 80 سالش داداجان یعقوبوف به 14 سال زندان، مادر 75 سالش آچجان یعقوبوف به 7 سال و خواهر 52 سالش منیره یعقوبوف را به 5.5 سال زندان محکوم کردند. در این باره رادیوی آزادی روز 11 ینور سال 2024 با تکیه به یک منبع نزدیک به تفتیشات خبر داد. بررسی پرونده های 4 عضو خانواده های یعقوبوف در دادگاه خوجند و صدور حکم آنها به صورت غایبانه صورت گرفته است، چون که الهامجان یعقوبوف که قبلا رهبر سازمان فعالیت حزب فعلا در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی در ولایت سوخت و نزدیکان محکوم شدهش هم در خارج از تاجیکستان به سر میبرند. در دادگاه شهر خوجند حکم یعقوبوف را شرح ندادند، ولی یک منبع نزدیک به تفتیشات به ذکر نامش روز 11 ینور گفته است داداجان یعقوبوف به 14 سال، آچجان یعقوبوف به 7 سال و منیره یعقوبوف به 5.5 سال زندان محکوم شدند. همه آنها را بر اساس بند تندگرایی محاکمه کرده گناهکار دانستند. این منبع در مورد الهامجان یعقوبوف بدون ذکر مهلت دقیق‌تر تنها گفته است که او به مدت طولانی به زندان محکوم شده است. الهامجان یعقوبوف این حکم را سنگین امیده گفته است پدر و مادر سالخورده‌ام و خواهرم به فعالیت من هیچ ربطی ندارند، چرا باید به زندان محکوم شوند؟ الهامجان یعقوبوف استاد ورزش در نمود بوکس و رهبر سابق سازمان فعالیت حزب نهضت در ولایت سوخت سال 2015 در پی منع فعالیت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان ترک تاجیکستان کرد و حالا در لیتوا یک کشور سابق شوروی عضو اتحاد اروپا به سر میبرد. پدر و مادر و خواهرش سال 2016 به اروپا آمدند. الهامجان یعقوبوف میگوید مقامات خوجند هنوز سال 2016 عکس او را در قطار شخصان تحت جستجو گذاشته بود. پدر او داداجان یعقوبوف استاد سابق دانشگاه خوجند که 80 سال دارد در شبکه‌های اجتماعی پیرامون مسائل مختلف تاجیکستان از نگاه انتقادی اظهار نظر میکند، ولی مادر و خواهر الهامجان یعقوبوف فعالیت‌های سیاسی ندارند. دادگاه‌های تاجیکستان از سال 2017 به این طرف از تجربه محاکمه غایبانه افرادی که در خارج از کشور قرار دارند سر کردند. از حکم‌های پر سر و صدایی که دادگاه‌های تاجیکستان غایبانه صادر کردند، یکی از 15 سال حکم زندان یکی از سابقه‌داران حزب نهضت شمس‌الدین سعید است که هنوز سال 2018 صادر شده بود. سال 2019 دادگاه عالی تاجیکستان باز هم در غیبش محیدین کبیری رئیس حزب نهضت را به حبس عمرباد محکوم کرد، ولی تا کنون این حکم خود را رسما نشر نکرده است. دادگاه عالی فعالیت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان تشکل اعظم عمده اپوزیسیونی تاجیک را سال 2015 منع کرد. این حزب اساساً در قلمرو اتحاد اروپا عمل میکند. دادگاه نوسیبیرسک روسیه روز 2 ینور سال 2024 شهروند 35 ساله تاجیکستان قاسم جان حاجیبایف را به 5 سال زندان محکوم کرد. خدمات مطبوعات دادگاه گفت که شهروند تاجیکستان بر اساس قسم 2 ماده 158 و قسم 2 ماده 167 کودکس جنایتی روسیه در دزدی و قصد نیست و نابود کردن مال و ملک، دقیق ترش آتش زدن 10 ماشین گرانبهای کارفرمایش گناهکار شناخته شد. خود قاسم جان حاجیبایف در جریان تفتیشات و در دادگاه این اتهامات را کاملا رد کرده گفته است که آن شب در جای دیگر بود و جسما نمیتوانست گاراژ کارفرمایش افتگان که شناخته محلی دیمیتری متویف را آتش بزند. اما رسانه‌های محلی می نویسند که مهاجر تاجیک با چنین را از کارفرمای خسیسش برای معاش ناچیزی به او پرداخت کردهش انتقام گرفته است.
انتقام به مبلغ 120 میلیون دلار یا تقریبا 1 میلیون و 400 هزار دلار. خدمات مطبوعات دادگاه نوسیبیرسک در اطلاعش گفت دادگاه معین کرد که در نتیجه اعمال برقصدانه جنایتیش قاسم جان حاجیبویف مال و ملک جبری دیده ها به مبلغ بیش از 113 میلیون روبل را نابود کرده است. به بالای این حاجیبویف ولسپید یکی از جبر دیده ها را دزدیده به وی به مبلغ 17300 روبل ضرر رسانیده است. با حکم دادگاه دعواهای دو جبر دیده نیز قانونی گردانیده شده برای آنها از حساب محکوم شده متناسباً 27300 روبل و 230000 روبل رویانیده شد. این تاوان برای یک ولسپید و ضرری است که سوختار به بینای گراژ صاحبخانه رسانیده بود. درباره جبران ضرر برای 10 ماشین سوخته چیزی گفته نشده است، چون که از یک مهاجر بیچاره رویانیدن چنین مبلغ بزرگ 120 میلیون روبل کار خارج از حد امکان به نظر می رسد. قاسم جان حاجیبویف در خانه افتگانشک دیمیتری متویف بر اساس توافق لفظی مردکاری میکرد، ولی متویف معاش او را نظر به وعدهش خیلی کمتر داده است. قاسم جان حاجیبویف از شرایط کار و معاش نوروزی شب 9 فوریه سال 2023 به گراژ متویف و در قبط اول کتیج سه قبطه این اویله در موزه زالیتسوفسکی بور در آمده است و به بالای ماشین قیمتبای تمغه بنتلی بنزین پوشیده آن را آتش زده است و سپس از گراژ یک ولسپید صاحبخانه را گرفته از جای حادثه فرار کرده است. بنا به فرضیه تفتیشات حاجیبویف از قبل نقاب و دستپوشک تیار کرده همان شب 9 فوریه پولت اداره درهای گراژ را هم با خود گرفته است و ساعت 2 شب وارد گراژ شده ماشین از همه گرانبها و از همه دوست داشته صاحب خانه بنتلی را آتش زده است. کارمندان باجخانه فرودگاه کلسوف شهر یکاترینبورگ روسیه در روزهای عید سال نو از کوشش به خارج بردن تقریبا 6 میلیون روبل پول نقد پیشگیری کردند. مبلغ اعظم بزرگ رکوردی 2 میلیون و 500 هزار روبل را تشکیل داد که بنا به گزارش ریاست باجخانه منطقه اورال که مقدار پول زیادی را از پایتخت غیر رسمی اورال یک شهروند تاجیکستان مسافر پرواز یکاترینبورگ خوجم با خود به وطن بردنی بود. روبل باقی موندهش را که به اعلامیه به خارج بردنش ممکن نبود تا صدور حکم دادگاه گرفتند. به شهروند تاجیکستان برای کوشش به خارج روسیه بردن مبلغ بزرگ همچون جریمه به مبلغ 750,000 یا تا 3 میلیون روبل تهدید میکند. 1.5 میلیون از او گرفتهاش را نیز میتوانند به فایده دولت مصادره کنند. این بار اول نیست که مهاجران تاجیک در راه بازگشت به وطن از مهاجرت مهنتی در فرودگاه‌های روسیه با مقدار زیاد پول نقد به دست میافتند. تازه یک ماه قبل 12 دکبر سال 2023 کارمندان باجخانه فرودگاه سورگوت از بغاج یک مسافر پرواز سورگوت خوجند 1 میلیون و 10,000 روبل پول نقد یافتند. این مسافر با چنین مبلغ بزرگ از راهرو سبز میگذشت. کارمندان باجخانه بعد پر کردن پروتکل 973,000 روبل معادل 10,000 دلار امریکایی را به صاحب پول برگردانیده، ولی 36,000 که از معیار زیاد بود گرفتند. در رابطه با این حالت در باجخانه اعلام نکردن پول نقد بر اساس ماده 16 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری روسیه پرونده ماموری گشودند. ماده 16 برای بدون اعلامیه از مرز اتحاد اقتصادی اوراسیا بیرون بردن مبلغی از معیار بیشتر همچون جزا و جریمه به اندازه از 50 تا 2 برابر مبلغ یافته شده و یا مصادره این مبلغ یافت شده را پیش بینی میکند. حادثه آخر در حال رخ داد که این شب و روز اوج موسم از روسیه برگشتن مهاجران کاری است. بسیاری از آنها پولهای با عذاب در مهاجرت کار کردهشان را میخواهند به صورت نقد به وطن بیارند. به این دلیل از مهاجران تاجیک دعوت میکنیم که هنگامی از روسیه برآوردن پول نقد خیلی احتیاط کنند تا که پولهای با این قدر عذاب و مشقت در ملک غربت به دست آوردهشان مصادره نشود. تماشابینان عزیز، یادآور میشویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه میدهیم. شب 2 ژانویه سال 2024 در داخل هواپیمای شرکت روسی اورالسکی اویالینی که از فرودگاه ژوکوفسکی مسکو به دوشنبه پایتخت تاجیکستان پرواز میکرد یکی از مسافران دختر به دنیا آورده است. مسافران دیگر از این حادثه آنقدر به وجه آمدند که برای طفل نوزاد 55,000 روبل و 3,000 سومانی روبینک جمع کردند. درباره این حادثه خوش تلگرام کانال شرکت اورالسکی اویالینی خبر داد. به تولد کودک در وقت پرواز سر کردن سال نو برای ما یک عنعنه خوب تبدیل یافته ایستاده است.
یک سال قبل 29 دکامبر سال 2022 در داخل هواپیمای ژوکوفسکی خوجند اویشخون به دنیا آمده بود. این دفعه شب دهم ژانویه در داخل هواپیمایی که با خسیر ژوکوفسکی به دوشنبه پرواز داشت باز یک دخترچه به دنیا آمد. نوشته است شرکت هواپیما. طبق این خبر برابری از فرودگاه ژوکوفسکی به آسمان خیستن هواپیما یک زن به داد و فریاد در آمده است. میمانداران که یکی از آنها ندژدا ایواکینا در گذشته فلچر بود و مدینه نو مسافری که همشیره طبی بوده است به کمک این زن شتافتند. معلوم شد که این زن را درد کودک گرفته است. زن حامله را در یک قطار عبارت از 3 کرسی جای کرده تجهیزات لازمی برای تولد کودک را آماده کردند. سرمیماندار هواپیما آنا سمیونونا جریان حادثه را چنین نقل کرده است: الکی در آغاز ارائه کمک‌ها سر کودک دیده میشد و به زودی طفل نوزاد به دنیا آمد. این حادثه ساعت 2:25 دقیقه به وقت دوشنبه رخ داد. ساعت 2:55 همراهک هم بیرون آمد. درباره این حادثه فرمانده هواپیما را آگاه کردیم، ولی از بس که کودک به مشکل تولد شد دیگر نشست اضطراری در یگان فرودگاه سر را لازم نشد. مادر کودک را برابر رسیدن به فرودگاه دوشنبه ما به طبیبان یوری تاجیلی سپردیم. مسافران از این حادثه چنان به وجد آمدند که همچون روبینک برای طفل نوزاد 55,000 روبل و 3,000 سومانی پول جمع آوردند. شرکت اورالسکی اویالینی برای کمک در تولد کودک به همشیره طبی مدینه، سرمیماندار پرواز آنا سمیونووا و میمانداران ندژدا ایواکینا و آناستاسیا پیراگووا اظهار سپاس کرده به ویژه به کسبیت آنها ارج گذاشته است. موردهای در وقت پرواز تولد کردن زنان مسافر کم است و گاهی چنین کار روی می‌دهد. یک سال پیش تلگرام کانال شد خبر داده بود که یک زن که از شهر مسکو روسیه به شهر خوجند تاجیکستان پرواز میکرد طفلش را هنگام پرواز به دنیا آورد. فرزند او اویشخون 29 دکامبر سال 2022 در عرفه سال نو در بلندی چند هزار متر در آسمان در داخل تالار هواپیمای ایروبوس شرکت هواپیمایی اورالسکی اویالینی دیده به جان گشود. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که روزهای 8 و 9 ژانویه سال 2024 در 4 صدمه در حدود نویه فرخار، سنگوار، مشچو و شهرنو دست کم 5 نفر از جمله یک کودک 2 ساله و یک زن سالخورده 61 ساله به هلاکت رسیدند. بنا به معلومات وزارت کارهای داخلی شام 8 ژانویه سال 2024 تخمینا ساعت 17:30 دقیقه راننده اسکوتر دوچرخه تمغه سوپر امام قلوف مقصود سال تولدش 1990 ساکن نویه فرخور هنگام حرکت سمت جماعت شهرک فرخور به سمت دیهه سرخاب نویه مذکور در روی ماشینگرد دیهه مراد بخش از عهده دوره دوچرخش نبرآمده به طرف چپ رو حرکت نموده به درخت برخورده است. در نتیجه مسافر دوچرخه طولایف بهرام سال تولدش 1981 ساکن امین نویه جراحت وزنی جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. خود راننده امام قلوف جراحت وزنی جسمانی برداشته در بیمارخانه جان داده است. شب 8 ژانویه سال 2024 تقریبا ساعت 20:00 دقیقه راننده ماشین تمغه خوندای ذکریازاده فردوس خوجا قاسم سال تولدش 1992 ساکن نویه مشچو هنگام حرکت در کیلومتر 352 شورای دوشنبه خوجند چنوق در حدود محله 40 سالگی دلورزین جماعت دیوت پلدارک نویه مشچو از عهده دوره واسطه نقلیات نبرآمده پیادهگرد عزیز و زلخمای سال تولدش 1963 ساکن نویه مذکور را پخش نموده است. در نتیجه پیادهگرد عزیز و جراحت وزنی جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. صبح 9 ژانویه سال 2024 تخمینا ساعت 9:15 دقیقه راننده ماشین تمغه اوآز محمدزاده قمرعلی سال تولدش 1995 ساکن نویه سنگوار هنگام حرکت در حدود روی ماشینگرد جماعت دیوت وحدت نویه مذکور از عهده دوره وسطی نقلیات نبرآمده و ماشینش را به نشیبی تقریبا 27 متر چپ نموده است. در نتیجه خود راننده محمدزاده جراحت وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. مسافر ماشین مذکور نظیر معطوف جمشید سال تولدش 1987 ساکن امین نویه جراحت وزن جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است. و شام 9 ژانویه سال 2024 تخمینا ساعت 17:45 دقیقه راننده ماشین تمغه اوپل استرا قادروف قابل جان سال تولدش 1998 ساکن شهر دوشنبه هنگام حرکت از سمت شهر دوشنبه به سمت شهر ترسونزاده در روی دورادور سر پول مرکز نویه شهرنو از عهده دوره وسطی نقلیات نبرآمده
با ماشین تمغه دیو تیکو تحت اداره راننده شریف و فرخجان سال تولدش 1993 ساکن نویه مذکور برخورده است. در نتیجه مسافر ماشین تمغه دیو تیکو نوبالغ رسول جان عزیز سال تولدش 2008 و شریف ابوبکر سال تولدش 2022 ساکنان امین نویه جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیدند. بعدا نوبالغ شریفوف در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. وزارت کارهای داخله گفت اوید بین حادثه و تحقیقات ادامه دارد. راههای تاجیکستان از لحاظ صدمه و مرگ‌آورش پرخطر دانسته می شود. هر سال بر اثر صدمه و در راههای تاجیکستان تا 400 نفر به هلاکت رسیده، بیش از 1200 تن دیگر معیوب می شوند. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bamdad.com. خوش باشید.